ظاهر بعضی روایات اینه که تقدیر یه چیزه، وقت گاهی اون تقدیر یعنی اندازه. فرض کنید فلان کس که به دنیا اومد تقدیرش اینه که این 60 سال عمر کنه. وقت گاهی قضا موافق همین میشه، یعنی این 60 سال مؤکد میشه. از بعضی روایات در میاد که قضا اضیق از قدره، یعنی بعد قدره. گاهی نه، این قضا اوسعه، یعنی گاهی قضا میشه که نه این 60 سال بشه 70 سال یا 60 سال بشه 50 سال. از بعضی روایات در میاد که قدر تقدیر الهیه و قضا یه چیزیه که گاهی اون تقدیر را یا ثابت میکنه یا بیشترش میکنه یا کمترش میکنه، که اون اسمش قضاه. در همه چیز، در آجال، در ارزاق، در اولاد این گرش بیاد یا نه، یا چند تا اولاد داشته باشه، در تمام چیزهایی که اندازه خدای عزوجل برای افراد قرار داده اون تقدیر اسمشه. و اون اندازه گاهی اثبات میشه، گاهی بیشتر میشه، گاهی کمتر میشه، اون قضا اسمشه. چرا؟ گاهی سببش خود انسانه. عمرش روایت داره 3 سال از عمرش مونده، بنا 3 سال دیگه بیمیره، صله رحم میکنه میشه 30 سال. گاهی 30 سال عمر بناس بکنه، قطع رحم میکنه میشه 3 سال.